حدوداً 1-2 هفته پیش بود که یه آموزش براتون قرار دادم که توسط اون میتونستید کانفیگ خودتون رو با سایفون تلفیق بکنید و بتونید از لوکیشن های مختلفی استفاده بکنید. منتها یکی از معایب این کار این بود که اول اینکه آیفون، مک‌اویس و اینا دچار مشکل میشدن ولی تو اندروید و ویندوز به درستی کار میکردن و به انضمام اون کاربر حتما باید یه سری مواردی رو انجام میداد تا بتونه این کار رو انجام بده و برای کسایی که کانفیگ رو به فروش میرسوندن مسلما این کار دشوار بود که به کاربرانشون این رو آموزش بدن. ما اومدیم سایفون رو با ویتوره یا همون XUI تلفیق کردیم و الان شما به سادگی تمام میتونید به یه سری کاربراتون آیپی خودتون رو بدید و به یه سری کاربرای دیگه‌تون آیپی خودتون رو پشت سایفون بندازید، مثل زمانی که ما آیپی خودمون رو پشت وارپ قرار میدادیم و با وارپ تلفیق میکردیم. امروز دقیقاً میخوایم همین کار رو بکنیم و آیپی خودمون رو با سایفون تلفیق بکنیم و به کاربرایی که دوست داریم این آیپی رو در اختیارشون قرار بدیم. خیلی وقتتون رو نمیگیرم، سریع بریم سراغ آموزش. ایمان هستم، به کانال خودتون خوش اومدید. خب حدوداً 1 هفته پیش من یه ویدیو رو براتون قرار دادم با عنوان تعویض لوکیشن فیلتر شکن. به این صورت بود که حالا ما هر کانفیگی که داشتیم روی ویندوز یا روی اندروید می اومدیم با سایفون اون رو تلفیق می کردیم و هر لوکیشنی که دوست داشتیم رو انتخاب می کردیم به عنوان خروجی. برای مثال ما یک کانفیگ داشتیم که این کانفیگ آی پی آمریکا بود ولی ما نیاز به آی پی کانادا داشتیم، آی پی فرانسه داشتیم و خیلی راحت توسط سایفون ما می اومدیم آی پی خودمون رو عوض می کردیم. خب خیلی از دوستان میگفتن خب چطوری میتونیم مثلا برای آیفون این کار رو بکنیم یا اینکه این کار رو خیلی ساده تر بکنیم. امروز دقیقاً برای همین اومدم این ویدیو رو ضبط کردم که شما چطوری میتونید سایفون رو با ویتوره تلفیق بکنید و این عملیات رو داخل سرور به راحتی انجام بدید و کاربر یه همچین چیزی رو نبینه و کاربر هیچ دردسری رو نداشته باشه برای اینکه بتونه یه همچین کاری رو انجام بده و همه چیز داخل خود XUI انجام میشه. خب بریم این کار رو انجام بدیم. البته پیشنهاد میدم حتما این ویدیو رو هم ببینید، مسلما به دردتون میخوره و برای دوستانی هم که برای اولین بار وارد کانال میشن حتما ویدیوهای کانال رو تو دسته‌بندی‌های مختلف ببینن، 100% خیلی میتونه براشون کاربردی باشه. خب قبل از اون باید بیایم یک سرور تهیه بکنیم. مثل همیشه سرورهای خارج خودمون رو از دوپراکس میگیریم. بسیار ساده، شما توسط کردیت کارت، توسط رمز ارز، توسط حتی درگاه ریالی شما میتونید این حساب رو شارژ بکنید و با IP ایران به هیچ عنوان مشکل نداره و شما به سادگی با روش‌های مختلفی که وجود داره میتونید حساب خودتون رو شارژ بکنید. و یه قابلیت فوق‌العاده دیگه هم که داره از قسمت اپ مارکت، شما میتونید یه سری اپلیکیشن ها رو با یک کلیک نصب بکنید، مثلا ویتوره رو، پنل صنایع رو، پنل اوپن وی پی ان رو و حتی اوتلاین و هیدیفای رو با یک کلیک بیاید نصب بکنید. خب ما فعلا با این قسمت کار نداریم، میایم از این قسمت بعد از اینکه حساب خودمون رو شارژ کردیم، حالا یا به صورت ریالی یا به صورت رمز ارز، میایم کرییت رو میزنیم. اینجا 3 تا لوکیشن در اختیار ما قرار میده: دیجیتال اوشن، هسنر و OVH که از هر کدوم اینا دوست داشتید میتونید استفاده بکنید. من مثلا میزنم OVH و یه اسم انتخاب میکنم، مثلا میزنم خارج، یه لوکیشن انتخاب میکنم و در نهایت میام اینجا اون چیزی که میخوام رو انتخاب میکنم. اگه سرورهای ارزون ترم میخواید، مثلا اگه سرورهای هتسنر برید، سرورهای ارزون تری در اختیارتون قرار میگیره. این رو هم باید دقت بکنید، سخت افزاری که داره در اختیارتون قرار میده سخت افزار بسیار قوی هست که با این قیمت داره در اختیار شما قرار میگیره. دیجیتال اوشن هم به همین صورت میتونید استفاده بکنید. کرییت رو میزنیم. خب سرور برای ما ساخته شده و همین الان سبز شده و روشن شده. بعد اینکه سبز شده حالا یه 10 ثانیه صبر بکنید و توسط برنامه‌ای که میخواید SSH بزنید به سرور. برنامه پوتی هست، بیت وایس هست، ترمیوس هست، از هر کدومشون میتونید استفاده بکنید. من IP رو میگیرم، وارد نرم افزار بیت وایس میشم، از قسمت هاست IP خودم رو وارد میکنم، یوزرنیم که روت هست و پورتم که 22 هست. روی لاگین میزنم، اکسپت میکنم، از من پسورد میخواد،
میام از قسمت اکسس شو یوزرنیم پسورد رو میزنم. یوزرنیم همونطوری که میدید روت هست و پسورد رو از این قسمت کپی میکنم، پسورد رو وارد میکنم، اوکی رو میزنم. اینجا اگه سمت چپ دقت بکنید نیو ترمینال کنسول برای ما باز شده که بهش احتیاج داریم. هر عملیاتی انجام دادید داخل سرور و اگه خواستید سرور خودتون رو خام بکنید، از قسمت ریبیلد میتونید بیاید سرور خودتون رو ریبیلد بکنید یا دوباره بسازید، به جای اینکه اصلا سرور رو کلا حذف بکنید. اگه آی پی براتون فیلتر بود میتونید آی پی رو راحت چنج بکنید و یا اینکه اصلا دلیت بکنید ماشینی که ساختید رو، به اصطلاح سروری که ساختید رو، و یک سرور جدید بسازید. خوبی دوپراکس اینه که تمام سرورهاش به صورت ساعتی هستش، یعنی مثلا اگه 1 ساعت استفاده کردید پول همون 1 ساعت رو ازتون میگیره و نیاز نیست که شما ماهانه پرداختی داشته باشید. خب وارد پیج گیت هاب میشیم، یادتون نره حتما ستاره بدید و اینو کوچکترش میکنیم. میایم اینجا نیو ترمینال کنسول رو میزنیم، یه همچین صفحه برای ما باز میشه. اینو دوباره مینیمایز میکنیم. خب یه همچین چیزی الان داریم. ما یک بار دستور apt update رو میزنیم. اگه کاربر روت نیستید حتما اولش سودو هم اضافه کنید، یعنی به این شکل، یا میتونید همون اول سودو apt update بزنید، مهم نیست. خب مخازن ما آپدیت شدن. یک بار دستور کلیر رو میزنیم تا صفحه برای ما پاک بشه، راحت‌تر بتونیم ببینیم که داریم چیکار میکنیم. از این قسمت بیایم پایین‌تر. ببینید یه نکته مهمی رو باید اول بهتون توضیح بدم. به 2 صورت نصب رو برای ما آورده که هر 2 صورت بسیار ساده است. به 2 صورت نصب رو برای ما آورده. یکی نصب به صورت دستی یا منوال هستش، یکی هم به صورت اتوماتیک هستش. خودش اتوماتیک رو پیشنهاد داده ولی هر دوتاش بسیار ساده است. اگه منوال رو اینجا انتخاب میکنید، از این قسمت هم پایین‌تر برای استارت کردنش هم باید منوال رو جلو برید. اگه اتوماتیک رو شروع میکنید به نصب کردن، از این قسمت هم باید اتوماتیک رو پیش برید برای استارت کردنش. یعنی یک بخش برای نصب کردن داره، یک بخش برای اجرا کردن داره که هر کدوم که اگه اونو منوال انتخاب کردید اینم منوال انتخاب میکنید، اونو اتوماتیک اینم اتوماتیک. پس این نکته رو فراموش نکنید. خب ما به صورت اتوماتیک میخوایم جلو بریم. میگه اول اطمینان حاصل بکنید از اینکه wget رو سیستم شما نصب هست. معمولا توی تمام سیستم عاملهای لینوکسی wget نصب هست تا جایی که من میدونم، مخصوصا اوبونتو رو که مطمئنم نصبه. و اگه احیانا نصب نبود apt install wget رو بزنید و اون رو نصب بکنید. یعنی این دستور sudo apt install wget و اینتر رو بزنید. به همین سادگی برای ما همونطور که گفتم به صورت پیشفرض نصب هست. از اینجا یعنی گزینه 3 wget شروع میشه تا این قسمت رو ما کپی میکنیم داخل ترمینال خودمون. اینجا کلیک راست میکنیم، اینتر رو میزنیم، خیلی سریع دانلود میشه برای ما. گزینه 4 چی میگه؟ میگه بیا این کارو بکن، این اسکریپت رو اجراش بکن. کنترل C میایم اینجا کلیک راست یا کنترل شیفت V برای جایگذاری کردن کدی که کپی کردیم در ترمینال به کار میره. اینتر رو میزنیم، شروع میکنه به دانلود کردن اسکریپت ما. کار بسیار سریع به پایان میرسه. بعد از گزینه 4 ما گزینه 5 رو داریم. میگه بعد از اینکه شما این رو نصب کردید، خیلی راحت اون فایل نصب رو شما میتونید حذفش بکنید. یعنی خودش پیشنهاد میده که این کار رو انجام بدید. حالا که ما مثلا اومدیم نصب کردیم، اون فایل نصبی رو میگه حذفش کنید. خب خیلی ساده میشه انجام داد. اینتر، تمام شد. خب از این قسمت اتوماتیک بودیم دیگه، میایم پایین از قسمت استارت. حالا دوباره میایم قسمت اتوماتیک. میگه هر جایی شما سودو سایفون رو که بزنید، سایفون اجرا میشه و پورت 8081 برای HTTP و HTTPS استفاده میشه و پورت 1081 برای ساکس استفاده میشه، حالا یا ساکس 4 یا ساکس 5. ما سودو سایفون رو بزنیم. یه نکته رو من حتما بهتون توضیح بدم. این سودو سایفون درسته، کار بدون ارور جلو رفته و 2 تا پورت، یعنی اینجا هم به ما خوش نمایش شده بود، پورت 1081 و 8081 رو در اختیار ما قرار گرفته. منتها زمانی که ما ترمینال رو ببندیم، سایفون هم بسته میشه که این رو بهتون جلوتر آموزش میدم که چیکار بکنید تا وقتی
شما ترمینال رو بستید سایفون بسته نشه داخل سیستم شما یا سرور شما و اینکه حتی اگه ریستارت کردید دوباره نیاز نباشه که شما این کارها رو انجام بدید. من اینجا یک بار کنترل سی میزنم. خب اینجا کار تمامه. یا ما از قبل داخل سرور خودمون XUI رو نصب کردیم یا اینکه الان میخوایم نصب کنیم، مهم نیست. من پنل علیرضا رو برای نصب کردن انتخاب میکنم، میام پایینتر از این قسمت اینستال رو میگیرم، اینتر رو میزنم. بچه‌ها نکته رو بگم، اگه بلد نیستید با پنل XUI کار بکنید، کامل ترین آموزشی که برای پنل XUI کلا در سطح وب وجود داره رو ما قبلا ضبط کردیم که بیشتر از 1 ساعت هستش و شما میتونید ببینید. امکانات جدید پنل علیرضا رو ما قبلا ضبط کردیم که اونم شما داخل کپشن حتما میتونید ببینید و پنل رو کاملا یاد بگیرید. اینجا بعد چند ثانیه ازتون سوال میپرسه، شما وای رو تایپ بکنید، اینتر رو بزنید، ازتون میخواد یوزر نیم خودتون رو وارد بکنید. من یوزر نیم رو ادمین 2 میزنم، پسورد رو هم به همین صورت. منتها شما حتما یک یوزر نیم پسورد قوی تری رو انتخاب بکنید. اینتر. در نهایت از من پورت پنل رو میخواد. پورت پنل من 2053 رو میزنم، شما هر پورتی که دوست داشتید میتونید بزنید، مهم نیست. اینتر رو میزنیم. کار تمام شده. XUI برای ما نصب شده. ما وارد پنل XUI خودمون میشیم. پورت ما چی بود؟ اینجا وارد دوپراکس که بشیم، اینجا اسخای میکنم آی پی ما. آی پی رو اینجا برای ما قرار داده، درسته؟ من آی پی رو اینجا میذارم 2.2053 که همون پورتی بود که ما انتخاب کردیم. اینتر. همونطور که میبینید صفحه ویلکام برای ما بالا اومده. ما اینجا یوزرنیم پسوردمون ادمین 2 بود که اینجا وارد میکنیم. از زبان فارسی هم همونطور که میدونید پشتیبانی میکنه. اگه قسمت پنل ستینگ بیایم، قسمت لاگین هم همونجا میتونید زبان رو فارسی بذارید. اینجا زبان رو فارسی میکنیم. یه نکته بسیار مهم وجود داره. ما اینجا اول باید یک ورودی بسازیم. ببینید فرض رو شما برای این بذارید که ما اصلا اینجا 10 تا ورودی داریم. کاری نداریم، اینا کاربرای عادی ما هستن. یه ورودی میسازیم. مثلا نام میگیم سایفون. مثلا کاربرایی که میخوایم از سایفون استفاده بکنن. ویلس باشه. حالا اینا دیگه مهم نیست. اینا دل بخواست بستگی به خودتون داره. و راه اتصال میتونه TCP باشه، وب سوکت باشه. اینا همه رو ما قبلا توضیح دادیم. من خیلی ساده اومدم فقط یه دونه ویلس TCP ساختم تا بتونیم ازش استفاده کنیم. افزودن رو میزنیم. پس ما یه اینبان داریم به اسم سایفون با این پورت، درسته؟ وارد قسمت پیکربندی ایکس ری میشیم. اینجا ما باید یک خروجی اضافه بکنیم. از قسمت خروجی ها افزودن خروجی رو میزنیم. اجازه بدید من اینو بزرگترش بکنم تا شما راحت تر بتونید ببینید. بعداً باز نیازه که کوچیکترش بکنم. افزودن خروجی. از قسمت پروتکل میایم پایین و ساکس رو انتخاب میکنیم. یه برچسب میخواد از ما. هر چیزی میتونیم بنویسیم، فقط نباید تکراری باشه. مثلا میذاریم سایفون یا هر چیز دیگه ای. اینجا آدرس از ما میخواد. میگیم آدرس رو برو از لوکال بگیر. 127.0.0.1. این میره از سرور میگیره آدرس رو، یعنی به صورت لوکال. اینجا رو دقت بکنید، از ما پورت میخواد. پورت ما چیه بچه‌ها؟ همونطور که بالاتر گفتم، بریم بالاتر. 2 تا پورت در اختیار ما قرار گرفته. نگاه کنید، پورت 1081 و 8081 و حتی اگه اینجا هم که بریم، اینجا هم گفته پورت 8081 برای HTTP و HTTPS و پورت 1081 برای ساکسه. ما این 1081 رو میگیریم، میایم اینجا وارد میکنیم. پورت 1081 آدرس هم اینجا باز بهتون گفته 127.0.0.1 که هم آدرس لوکال سرور میشه. نام کاربری رمز عبور نمیخواد و در نهایت اینجا روی افزودن خروجی میزنیم. اینجا یک خروجی به اسم سایفون برای ما اضافه شده. نیاز نیست فعلا ذخیره بزنیم. میریم از قسمت قوانین مسیریابی و اینجا افزودن قانون رو میزنیم. این که اصلا افزودن قانون چیه، چه کارا میتونید بکنید، همونطور که گفتم همه کامل توضیح داده. یعنی تمام این گزینه‌ها رو ما قبلا توضیح دادیم. خیلی ساده. از قسمت اینباند تگ اگه روش بزنیم، اینباند هایی که داریم رو به ما نمایش میده. اون قسمت اول که API نوشته رو ما کار نداریم. یکی نوشته اینباند 35155. این همون یه دونه اینباندیه که داریم
به اسم سایفون ساختیم که اینجا پورتشو در اصل میاره، اسمشو نمیاره. گفته یک این باند شما داری با پورت 35155. میگیم خب همون این باند سایفونی که ما ساختیم. میگه اوتباند تگش چی باشه؟ میگم اوتباند تگش به جای دایرکت سایفون باشه، چون میخوایم تمام کاربرایی که توی این باند 35155 ما میسازیم یا همون این باند سایفون بیان خروجیشون از سایفون استفاده بکنن. حالا شما میتونید قوانین رو پیشرفته تر بکنید، بگید فقط مثلا یوزر مثلا ایمان که داخل این باند 35155 وجود داره از اوتباند تگ سایفون استفاده کنه. اینا رو من قبلا توضیح دادم. به ساده ترین شکل ممکن فعلا پیش میریم. افزودن قانون رو میزنیم. همونطور که مشخصه قانون با هیچی تداخل نداره. ذخیره رو میزنیم، ریستارت ایکس ری رو میزنیم. اینجا اگه دقت بکنید آی پی ما مال آلمانه، مال جرمنیه، درسته؟ ما اگه اینجا بیایم قسمت ورودی‌ها، میخوام کاش اینا هم اول واسهتون توضیح میدادم، حالا خیلی مهم نیست. یه ورودی جدید ایجاد بکنیم، نام تست اصلا مهم نیست. افزودن رو بزنیم. این رو اگه من بیام اینجا توی ویتوری کپی بکنم، اینتر رو بزنم تا اکتیو بشه، حالا امیدوارم مثلا این کانفیگ کار بکنه. میرم توی واسمای آی پی ادرس، بعد اینجا جرمنی رو برای من بنویسه. خب همونطور که میبینید گفته شما از OVH سرور گرفتید. اینجا دقت بکنید ISP تون OVH و اینجا کشورتون گفته آلمانه. حالا میایم اینجا این کاربر رو کپی میکنیم، یعنی کاربر سایفون کپی میکنیم، میایم اینجا اصلا اون قبلی رو حذفش بکنیم که شما اشتباه نکنید. این جدید درسته، پورت 35155 ما که این باند سایفون هستش. حالا میایم اینجا توی ترمینال ما سایفون رو اجرا میکنیم. سودو سایفون اینتر رو میزنیم، کار تمامه. میایم اینجا اینو اکتیوش میکنیم. الان داره کانفیگ ما از سایفون استفاده میکنه. دیگه این صفحه رو من رفرش بکنم نباید بزنه جرمنی. رفرش میکنم، همونطور که میبینید زده یونایتد کینگدام و اصلا ISP همه چی عوض شده و IP ما هم اینجا عوض شده. ما اومدیم چیکار کردیم؟ ما اومدیم کانفیگ خودمون رو انداختیم پشت سایفون. اگه دقت کرده باشید قبلا هم ما یک بار یک کار مشابه انجام دادیم. برای مثال ما میمدیم IP خودمون رو مینداختیم پشت وارپ. حالا وارپ خیلی کند بود، حالا نمیگم سایفون خیلی پرسرعته، ولی مسلما حالا طبق تجربه شخصی من از وارپ خیلی بهتره. و یه نکته مهمی که وجود داره، حالا همونطور که دید ما خیلی ساده اومدیم کاربرای خودمون رو انداختیم پشت سایفون. من الان اینو اصلا حذفش بکنم. خب ما اینجا یه دونه این باند سایفون داریم با پورت 35155 دیگه. یه کاربر داخلش داریم کلا. بخواید یه کاربر دیگه اضافه کنید چیکار میکنید؟ خیلی راحت میاد اینجا کاربر جدید رو میزنید، میگید مثلا ایمیل یا اصلا اسمش رو میتونید بزنید، بگید مثلا رضا، ترافیک کلی که میتونه استفاده کنه 20 گیگ باشه، تاریخ انقضاش هم مثلا باشه فلان. اوکی، اضافه کردن. به همین سادگی ما هم میتونیم از IP لوکیشن خودمون استفاده کنیم که آلمان هستش، یا اینکه یه سری کاربرای خودمون که مثلا یه سری محدودیت ها دارن یا به هر دلیلی بفرستیمشون پشت سایفون و بتونن از لوکیشن های سایفون استفاده بکنن. یه نکته مهم رو شما باید دقت بکنید. توی این اسکریپت چیکار انجام میشه؟ میاد لوکیشن های سایفون به صورت خودکار ممکنه تغییر بکنه. مثلا الان یونایتد کینگدام، بعدش مثلا بشه جرمنی، بعدش مثلا بشه فرانسه و سروراش تغییر بکنه. برای اینکه سرور ثابت باشه، مثلا ما میگیم آقا سرور خودمون جرمنیه، میخوایم از سرور یونایتد استیتس استفاده کنیم، چی کار میتونیم بکنیم؟ خودش چیزی که پیشنهاد داده این انتها گفته اگه بخواید یک ریجن خاص رو انتخاب بکنید تا بهش کانکت بشید، بیاید اینجا رو بخونید. اینجا دقیقاً یه نفر این سوال رو پرسیده و این رو بهش جواب داده. گفته که شما باید فایل config سایفون.config رو ویرایش بکنید و این رو بهش اضافه بکنید و اینجا US رو تغییر بدید به حالا اون مخفف کانتری که دارید، مثلا جرمنی که میشه DE یا مثلا کشورهای دیگه، بیاید اینجا قرار بدید و ازش استفاده بکنید. یه نکته مهم اینجا وجود داره،
زمانی که شما به صورت اتوماتیک اجرا میکنید، یعنی به صورت اتوماتیک نصب میکنید و به صورت اتوماتیک اجرا میکنید، من فایل config.syphon اصلا ندیدم یا syphon.config ندیدم که ایجاد بشه. فقط زمانی که شما به صورت منوال میاد کار رو جلو میرید همچین فایل کانفیگی ایجاد میشه که خود قسمت منوال گفته آرشیوش منسوخ شده است. با این حال من این روش رو جلو رفتم ولی موفق نشدم که بیام یک لوکیشن خاص رو ست بکنم. وقتی وارد این قسمت که بشید بیاید پایینتر، چیزی که جالبه یه نفر موفق شده، حالا اینجا کار ندارم، پایینتر بچهای دیگه هم بودن که مثلا سوال پرسیدن آقا ما تمام این کارا رو کردیم ولی نشده. خود کسی که اسکریپت رو ساخته گفته دارم بررسی میکنم، یعنی در نهایت که بیاید پایین گفته خیلی ممنون که به من اطلاع دادید، حالا من سعی میکنم که نگاهی بهش بندازم و یه سری اطلاعات از اون طرف خواسته، حالا ببینیم جواب میده یا نه. اگه جواب داد، اگه تونست یک لوکیشن خاص رو ست بکنه، خب کار بسیار ساده است، اصلا کار پیچیده‌ای نیست. با این حال اگه بلد نبودید من در طی چند روز آینده دوباره تست میکنم. اگه دوست داشتید حتما قسمت کامنت ها بگید تا به این صورت هم براتون قرار بدم. اصلا پیچیده نیست ولی با این حال برای بعضی از دوستان ممکنه پیچیده باشه. سعی میکنم که این روش رو هم براتون برم. خب من یه تیکه از ویدیو رو دارم دوباره ضبط میکنم و وسط ویدیو قرار میدم. این نکته رو تا یادم نرفته بهتون بگم. ببینید زمانی که من بهتون گفتم وقتی شما سودو سایفون رو میزنید، یعنی اینجا میاد داخل ترمینال میزنید سودو سایفون که سایفون اجرا میشه، درسته؟ همونجا یه دونه لوکیشن بهتون میده، مثلا اون پایین براتون میزنه. به این عکس دقت بکنید، زده مثلا جی بی، حالا جی بی مخفف اون لوکیشنی که براتون قرار داده، مثلا زده یو اس یعنی آمریکا و مثلا اگه زده دی ای یعنی آلمان. خب تا زمانی که شما این رو نبندید، یعنی کنترل سی نزنید یا اینکه سرور رو ریستارت نکنید، تا جایی که من یادم میاد این لوکیشنش تغییر نمیکنه، یعنی لوکیشنش براتون ثابت میمونه، جز اینکه شما دستور رو لغوش بکنید یا اصلا سیستم رو ریستارت بکنید تا این ریجنش یا اون منطقهش عوض بشه. پس زمانی که مثلا شما یه منطقی رو دوست دارید باقی بمونه، که مثلا روی آلمان دوست دارید باقی بمونه یا روی آمریکا دوست دارید باقی بمونه، فقط سعی کنید که سرور خودتون رو ریستارت نکنید یا دستور رو با کنترل سی لغوش نکنید. همین. حالا با این حال باز روش دستی قرار دادن لوکیشن رو پیدا کردم، حتما براتون قرار میدم. همونطور گفتم یه مشکل وجود داره. ما اگه ترمینال رو ببندیم سایفون بسته میشه. ما چیکار بکنیم که وقتی ترمینال رو میبندیم سایفون بسته نشه؟ میایم روی کیبورد میزنیم تیماکس به این شکل و اینتر رو میزنیم. دقت بکنید توی مثلا بیت وایس وقتی تیماکس رو بزنید اینتر بزنید پایین براتون سبز میشه، اصلا وارد یک محیط جدیدی میشید. ما اگه بیایم اینجا بزنیم سودو سایفون اینتر، من بد نوشتم عذرخواهی میکنم، سودو سایفون اینتر، سایفون که اجرا بشه ما اصلا میتونیم اینو ببندیم، هیچ مشکلی وجود نداره و سایفون بسته نمیشه. من اگه اینجا دوباره کنترل آر بگیرم همونطور که می‌بینید داره به من پینگ رو برمیگردونه. بعد سایفون حتی زمانی که ما ترمینال رو میبندیم در حال اجرا هستش. دوباره این مشکلی وجود داره، اگه ما ریستارت بکنیم سایفون در هر صورت بسته میشه. چیکار بکنیم ریستارت شد سایفون دوباره خودکار اجرا بشه؟ ما میزنیم سودو نانو در شاخه etc rc.local، شاید روش‌های دیگه هم باش، اینتر رو میزنیم، یه همچین فایلی برای ما باز میشه. ما کافیه این 3 خط کد رو اینجا جایگذاری بکنیم که حالا این کدها رو من داخل کپشن براتون قرار میدم. خب بعد از اینکه ما این 3 خط کد رو قرار دادیم، روی کیبورد کنترل X رو میزنیم، وای رو میزنیم، اینتر. فایل ذخیره شده الان. حالا میایم یک دسترسی بهش میدیم، میزنیم sudo chmod به اضافه x شاخه etc rc.local، اینتر رو میزنیم. به این فایل دسترسی هم دادیم. الان من یک بار سیستم رو ریبوت میکنم، این ریبوت اینتر. بعد در 20 ثانیه بعد سرور من دوباره راه اندازی بشه. میخوام بهتون نشون بدم که سایفون خودش وصل میشه. خب بودم 20 ثانیه شد. ما میایم اینجا دوباره کنترل آر بگیریم. اگه مسلما سایفون اجرا نشده باشه پس اینجا نباید به ما پینگ بده. کنترل آر
همونطور که می‌بینید دوباره به ما پینگ رو برگردون، چون سایفون دوباره بعد ریستارت شدن خودکار خودش اجرا شده. اگه مشکلتون این آموزش حل کرده تا حد کمی، حتما تو قسمت کامنت ها بهم نظر بدید، مسلما باعث خوشحالی منه. و اگه سرور هم میخواید بخرید که از دوپراکس میتونید بخرید، هم به صورت ریالی هم به صورت رمزارز. و همونطور که گفتم اگه چیزی رو خراب کردید میتونید ریبیلد بکنید، اینجا سرور رو ریبیلد میکنید و سرور براتون خام میشه. و از قسمت پاور هم که مشخصه میتونید ریبوت کنید، شات داون. از قسمت دامنه هم میتونید دامنه اضافه بکنید. اکسس هم که میتونید یوزرنیم پسورد خودتون رو ببینید. و از قسمت اپ هم میتونید با یک کلیک XUI و هیدیفای و فیلتر شکنای دیگر رو روی سرور خودتون نصب بکنید. اگه مشکلی داشتید حتما تو قسمت کامنت ها بپرسید. خب همونطور که دیدید کار ساده‌ای بود. اگه بازم به این دست ویدیوها علاقه دارید حتما تو قسمت کامنت ها ذکر بکنید. اگه از این ویدیو لذت بردید لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بذارید برام. ممنون از اینکه تماشا کردید. بدرود، خدا نگهدار.